یا وای دا برو اون رو بشوره اینو می دستمان شل مکن صفت جا ولی رفت جیشه جیشه نیغا بخواه نازو جا بومه او بیارم چه صفت وای رفته دیشو زایده دوارده نه یا برو اون رو بشور شو زارم ما خیلی غیر ما رفته ما خیلی خوش که خیلی خیلی بشوی دیشو زایده بشورو نیخوام زارم تو مازه شو باید تو جاده شوشی لیچه داری باستارم چه صفت تو چه صفت ساعتی خیافه جهت نیشه نیرم نیرم که خیلی نزده چرا دست بهش کرده نیشو
بابا گفت من یه بطا برام وعده شو بابا دیدم یا تا داری میبالا من بخوام تو فایده من آره که شو وعده تو ما تو دفعه جان باید قیافه كثافة أشغال